نوروز در بدخشان با شعله‌پاشی‌های شمس عالمتاب و صدای دف و دایره بانوان طنین می‌اندازد. این عنعنه در بین ساکنان شغنان زمین هنوز هم پایدار است. 2 هفته پیش از تجلیل نوروز مردم به تازه و سفید کردن خانه و باغ و راه می‌پردازند. صبح نوروز پس از نماز بامداد کدخدای خانه متاع سرخ را که رمز آبادی و آسودگی خاندان است به پیشایوان خانه برآورده می آویزد و همگان را از آمدن نوروز مژده می دهد. نان که نشان فراوانی است صبح نوروز هنگام طلوع آفتاب جوان آن را به دست گرفته روبروی شعاع زرین آفتاب به خاطر برار و کامیابی و رفشنی در کار خویش آن را می گزد. شاگون بهار مبارک. برای کتبانوها که قریب هر روز به جاروب زدن خانه مشغولند، مراسم خانه براری که آن را شغنانیان سرخ براران نیز میگویند مقام مخصوص دارد. مرد خانه 2 جاروب میبندد. شاگون بهار مبارک. که نوروز حجم باز آمد و با یکی سقف و با دیگری فرش خانه را تازه کرده بر روی ستونهای خانه کف آرد میزنند. با این عمل رمزی نیروهای اهریمنی را از منزل بیرون نموده آن را به ورود سال نو و فرشته های نیکی آماده می کنند. مراد از این تازه‌کاری ها به پیشواز نوروز ظاهراً و باطناً پاک شدن همه چیز و همه کس است. بلاها رفت پیمانه ما ز جام جم باز آمد پیمانه ما
جام جنباز با انجام خانه براری کدخدای خانه و بچه ها با گلغنچه های درخت بارآور و یا ارچه سفید نوروزی که آن را کجک یا گلغنچه هم می نامند، رمز خوشه گندم نیز هست، قدم به آستانه خانه می گذارند و همدیگر را شاد باش می گویند. شب تا بزن رمز کنم شادی نماید، شب تا بزن رمز کنم شادی نماید، از بوی شاگون بهار مبارک. از بوی بهار بارا بگیره خروشید. نوروز مبارک، نوروز جهانی، نوروز مبارک، نوروز روانی. شاگون بهار مبارک. نوروز به این ملکی بدخشان من آمد. چندان سنم سریده سنم درهم بگشت و چار سرو بالا بلند خوش رفتار دلبر نازنین رخسار سرو بالا بلند خوش رفتار دلبر نازنین رخسار
سویم با تمنای قلب دل جویم تا بدیدم تو چشم جادویم در دل من نماند صبر و سر بالا بلند خوش رفتار دلبر نازنین بارگزاره دل ز غمی عشق تو زارستانم سینه ز هجر تا فگار دل ز غم عشق تو زارستانم سینه ز هجر تا نگار سنم روی لطیفی تو خیال کنم پیش تو بشینم زاری کنم راز دلت پیش تو خالی کنم با تو کنم گفتار گزارش کنم دل ز غم عشق تو زارستانم سینه ز هجر تا نگار سنم چشم خمار تو بود جلوگر عشق تا چون تیر زده بر جگر زبان حرفی دوشد و شکر بوسه از دلم مستان خمار دل ز غم عشق تو زارستانم سینه ز هجر تا نگار سنم بالا خز تو
تا کی من از فراقت الله هزار گریم باران گوی ضعیفانم بلبلا خوشخواه تا کی من از فراقت الله هزار گریم از خاک ندارم از جوی خار گریم تا کی من از فراقت الله
لک لک سرگردان پیش آمده به میدان. که بلند ماه بلند تاج دولت بر سر است. تخت بند گل بند است. باجک بیار کر کر بکن. روغم بیار شر شر بکن. چیزی بده رخصت بکن. نوروز مبارک. نوروز مبارک. خانه آباد باشد. شغنانیان خوراک مخصوص با نام باج دارند که در بعضی از منطقه ها آن را دلده نیز گویند. شاگون بهار مبارک. بسم الله الرحمن الرحیم. با حامدی بهار، شاگون بهار مبارک. شاگون گیریم از آتش، آتش خامهای ما را کند پخته. شاگون بهار مبارک. کدبانوی خانواده هنگام پختن این غذا از عنعنه‌های فالاندازی یادآور می شود و چوب غلتک را که با آن خمیر را تنک می کنند گرفته بالای دیگ می گذارد. با گرفتن نام هر یک عضو خانواده بالای غلتک کف آرد می پاشد. نیلوفر جان تا مولا به کمال پیر شده. و بنابر اعتقادات هنگام گرفتن نام کسی آرد بیشتری روی غلتک ماند و به دیگ نریزد، همان نفر را اقبال و سعادت بیشتری در سال نو انتظار است. و هنگام آماده نمودن این طعام باید کسی لب نکشاید.
من در دل دوستان بهار آوردم، من در دل عاشقان خمار آوردم. از گم شدگان عشق در دشت فراق پیغام و سلام یادگار آوردم. آری پیغام و سلام آتشین ای نور دیدگان و السلام ای آنکه جان مشتاق دیدار شمایان. سلام و صد سلام ای همدیاران، درود صمیمی ایا که های آسمان بس و آفتاب جهان را، و صد سلام و تعظیم ای مزرعه پاکی بدخشان. درود ایدانه به ملائک و ملکوت و سلام مهرآمیز ز فرش تا به عرش، و توسط این سلام و این کلام شکر باری که به بهار نو رسیده ایم. بهار فیضبار و فرخنده پی، بهاری که با آب و رنگ تازه و جلوی نو حیات و ممات را آب و رنگ می دهد. زیهی ای فصل مهرآمیز و ای احیاگر طبیعت و تولیدگه نوروز. بیا ای عروس خوش لقای سال که همه پزمان توییم. این همه خوشحالی، شادی و سرور تنها به خاطر تو است. گستردن دسترخوان، آراستن مهمانداری، پیراستن بزم و وارستن از ناکامی ها همه رموز تو است. هی هموطنان آمد امروز مبارک، امروز همایون جفاسوز مبارک. ای با خبر از اصل خود و نسل نکوید، نفسال نیاگان خودآموز مبارک. نوروز سراپا شرراندوز مبارک. بسا رنگین بود آغاز نوروز، آغاز نوروز. بسا شیرین بود آواز نوروز، آواز نوروز. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز. دلم را برد آخر ناز نوروز، ناز نوروز. با کوهستان من رختی سفر بست، رختی سفر بست. با بامی ابر بین پرواز نوروز، پرواز نوروز. با شغنان آمده با دل ربایی، با دل ربایی. با شغنان آمده با دل ربایی، با دل ربایی. تمامی شغنیان دمساز نوروز، دمساز نوروز. تمامی شغنیان دمساز نوروز، دمساز نوروز.
بسا رنگین بود آغاز نوروز، آغاز نوروز. بسا شیرین بود آواز نوروز، آواز نوروز. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. تو گویی نازنین خوش صدا است، خوش صدا است. دلم را برد آخر نازی نوروز، نازی نوروز. دلم را برد آخر نازی نوروز، نازی نوروز. دلم را برد آخر نازی نوروز، نازی نوروز، نازی نوروز. بیا نوروز ای مهراندوز عالم افروز، بیا ای پی سپری رخ دور از کوه آریان، از مرز کاویان، از بارگاه ساسان، از خطه سامان. بیا عریر ابرها و تاج خورشید بر سر، شعر شاعران، عرض عاشقان، ناز دلبران، ساز مطربان، با چنگ و چگانه، با بیت و ترانه. تو را کودکوار پزمان شدم نوروز عجم، تو را همه پزمان شدن، تو را کل آریان پزمان شدن، تو را با پیراهن سبز و زرد و سرخ و کبود و با کرته نفیس عاشقان پزمان شدن، تو را با تمام بزرگیت، با تمام قدرت حیات آمیزت، با همه پاکیزگی و ناتکراریت مادران انتظارند. میشنوی نوروز از قدیم الایام در آتش نوروزی از کهن جامه خود پاره می سوزاندند و با این حکمت عرفی هم تن خود و هم بطن خود را از گناه ها پاک می ساختند. چه حکمت والاست! می سازد که امسال گلخنهای نوروزی را فروزانتر کنی و در گرمی آن دلهای یخ بسته و خاطرهای افسرده را تاب دهیم. نوروز این مرد رأس و پار تاریخ است که بس مردی دیده و بس نامردی، بس درد دیده و بس دل دردی، ولی همیشه صبور بود و غالی. من بهارم، من بهاری نازنینم، من بهاری معجبینم، من بهاری نیکنامم، من بهارم، من بهاری کشتکارم، من بهاری فیضبارم، من بهاری بابرارم، من بهارم.
بله، تو بهاری، تو بهار نازنینی، تو بهار معجبینی، تو بهار نیکنامی، تو بهاری، تو بهار کشت و کاری، تو بهار فیضباری، تو بهار بابراری، تو بهاری. در بدخشان در عید نوروز زیاده از 34 طعام را تیار می کنند. افنمود آنها را از شیر تیار می کنند. الوا، خامنگور، شیر برنج، چکش، گلفنجان، شیر چای، شیر روغن و بسیار نمودهای دیگر آنها را از هر خیل مواد تیار می کنند. نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دف و چنگ برآمد، مرغان قوا جمله بکردم پروازه، مرغی دل من از قفس تنگ برآمد، مرغی دل من از قفس تنگ برآمد. بلبلان خزتان بهار کنید، یا بدان بلبلان شکار کنید. بلبلان خزتان بهار کنید، یا بدان بلبلان شکار کنید. در بلندی روید بنشینید، قدمی
بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در سان چمن روی دل افروز. ای دل افروز خوش است، که خوش است هرچه گویی خوش نیست. خوش باش زدای مگو که امروز امروز خوش است. نوروز بنا بهار کی میبینم، گل ها را به شش قطار کی چنگ برآمد. مرغان هوا جمله بکردند پرواز، مرغ دل من از قفس تنگ کی میبینم.
چه روزه سرتراشانه شاه سوار ما سوارانه این روزه چه روزه سرتراشانه شاه سوار ما سوارانه سرکی شاه تربوز غلانیه شاه سوار ما سوارانه این روزه چه روزه سرتراشانه شاه سوار ما سوارانه
روز